أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، واللعنة الدائم على أعدائهم أجمعين. قال الله الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق، ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. خدای ذات بس قرآن مجید نقطه مهم چی کی طرف لا اشاره بت، گرچه متون دینیان و ائمه معصومین کنی طرف ما پیامبران کنی طرف نا نتملا دی مطلب فی طرف لا اشاره مصیبت و شخصی ضرر کنی اونکنا زیانتی ضرر اونی اونکنا مهمترین ضرر چی افراد نا شخصیت من میاد کو و جانت صفنا مقدس شاید کو تقدیس باید کو، به خصوص جگه کچی گاید که مستند یاد مقدس این بله، لیکن جگه هچه انسان سران اساسی چاہک نفاس تکا مثلا ملسیگا منطق شگا یا شخصیت چیگا مد کمد نچخوسی رگوست کند زرد زسنارک نا این لیک سنان خطر انسو و گمراهی نا زلالت من نا چغولن چک انسو. گرچه دی آیه شریفانو اهل کتاب پن لا مخاطب سنسنا کسل یومت لنی حبیب دا اهل کتاب پن نظر تی کنتی چخوص بیانو کنتس او غلو مباشک حسن انگن لمسون شک افراد مباشک غیر الحق دل او یه داد سکی اینا کسی قبو ده حساب کو دکنت قص مزر زر زر مسئله غول مانا دیانت اونو حتی دی دنیاتی افراد اون سمن ذات چیگا یا فرد چیگا مد کمد مقدس چو سمینی در دیان اون مشکوش را یا پیلتدیون بیرمو منصف و دیو درست منصف اقلای عالم سن حتی دیسپیرالا تایید بچس منصف. لہذا نامحی فکریه این دی ایام کنه اونو بخصوص که یک عذر چیگنا بحانه که مثلا جمعیت العلماء صدرس دی ایام کنه اونو ایام منای باید پشکنا منا عباس اولا دیسپیرام سراسر اردنی هین صدر شبخص منع سنن مبس، بلکه صدر شبخص حالات نزاکت پر مد نظر انجا سیک فوری تحت انگیت افراد کن لا منع بس باقیم لکی گاجا گچه فرد وفتا چی که منعی بین وزرد جس ناریدنا خوری جگه کا خوشتس منعی بوسی همه بوسی اگا پیچی بوس دون لچان به اشاره مد. لیکن مطلب پودیو این که واقعا دیو دی ایام کنینا تثبت یا نا فتوا کن یا نا روحانیین کن یا نا بیانات کن که واقعا گاهی سون سی چوسی رن چوسی رنگ نت دی چیزات کنینا کنن و عزیز کن سا وقتی حتیش چیشیا خوصی رنگ تانا زر جس نارکنا خوصی گسلقف کن زر جس نارکنا یونتی معاشران باقی افراد ان آیدیل دن چسی یاتس تو نت تاریخ نگن اگر مگر نگاه به جس ناربنا فتت جس ناربنا یونتن لا واقعا تونت افراد منمو گرفتار شاید ولالت شاید کو گمراهی نو حق پایود کو واقعا کیم سمزر جس ناربنا سبب فردیانا این فکری کنیز توجه مبس خدای طرفنا حقیقتی که راهنمایی تعیین بس کن کن کنار نجا سے اودیان نفسوس لخ یعنی خداس وقتی پرچ ماهین به در جس نارکنا دیو نور مطلق این اودی نور مطلق منن مقابل لا او یه
جهل مطلق چه دیوستاق پسپونه وقتی با انسان که دنگانا تقدر دست ناریک نه باقی انسان کنگامان زلالت نام گمراهی چه سبب چچفین تا چی رسد نتی ملت تشیع مسلک تشیع آمد دوافعا انسان غور وشس این دو طرف مسلک اهل بیت دو طرف دین چی دو طرف مذهب چی دو طرف کوشک بیناتس واقعا اسی وفان معصوم ششستی تمامی رجس و پلیدی شتینا زحمه ششستین ینگا فرچک هون صف ششست من لحظه دیو گاهی که نتس تقدیس بدم یا لیکسنان حتی اون ارگل بزرگ نمایی بدم واقعا دیاب چیز زربان گوز نتس مثلا رفتا پوری ایران من نسبت لا گاهی نتس ده حساب ینده شرد که نتا ارگیب نیان سپره فچک مشکل شده یعنی معاشران بی جوان بسابمونیست گاه ایدیل عنوانی کلاس کتو بید ده وقت دانم نتست و دیما وزودی میشکاب ضربت سیگنا گاه دیانی سانزر ده مثلا جو ینتج بیچی بسین ایران آنچ حد مثلا ایران مقام معظم رهبریتم و مراجع پریتاک نترخوست گاه مثلا ادوزو سمسین کی ندکی مثلا گاوما پاید ایران هم خود نتن گاوما تلالی عنوانی کدام دکسن نتست ایران لچی تعبیر بات پین نتست ایران لا جین پذیرین چک ادزت نه دندمی باتا چونکی نتن پتا دی ایرانیانو ذاتاً یک فهمی تأثیر جد کی خودی علاوه واقعا سب نفی و نسبت ده واقعا بسو شد بی ایرانیانو امنیت اعتبار کذن نگاتو گاه طلبه چیز سکولی که مدرسه سبب شجر جسناری اینا موتو دون لسانسا شفت خور چیمت چی چنسین اثر واقعا تنهایی کوچانیانو درول باید پوگسب مشکلات خب عددتی چیزات کتیو که ناتت چیزتی نبینی که برابر حد سے زیادہ گن نکر معادوشی بیت زر جس نارکنا واقعا یو نتیجه بد چی کم تانچس این و هم نتی شخص کل ضربت هنچس این کمان این که نتی باقی اشرب کن داماد یاسون فد پیغمبر از وقتی اینی تارکن پیکم السبلین کتاب الله و ادرت اهل بیتی زر دیرین چن نیسکا تکاری قرار تانس کنتا انگام از حج مشکل چچانا یونی ذریعه کنتس چارچین ہے ها گاهی ناتس یانا تکاری کنا مجاسنا یان کا تو تکاری شد زر جس بارکنا جو حقیقت هم چون دورن چیک سوانینده حالا دیده تسپیرار گاهی یان تان زر جس ناریدنم گاهی واقعا شکونی مد مثلا برچاست دامده اشتباه این جون واقعا جون نتن حتی ده مسئولین کن که دی تجرایی بتن برنامه سا برای دوست نتس ده ایام کنان زرن دکسه میونی جذبان و افریقف دوست دیان لشرین کناس که این تس قرآن جفت برنامه جفت این سب ونو پریاد تنن چی مثلا برجست این ده کری من ده هایم نتیجه عربی والیم مثلا نتیجه چی برکی درسته هم بچه میشه لیکن من مهمترین نتیجه ده این براس بود یا چی من نسبت نیم نکرد ادای بی طرف پونه نسبت لا چی ما تو خیلی مثلا شهر ندسمی ما هبده و نفریات دول شط مثلا خیلی وده دوست انجاگه چی دام لحاظا میونی ده حد بس حقا تستبحیم بر وز ده حد بس حقا چی تر وز اغراق باید بو لیکسنن خطرناک شخصیت برایم ناکی دیا باقی شرفتون واقعا وقتی پیغمبر از دیز که قرار تمن دیان من ما سایب نسون سیان افراد کا دو واقعا حتی دیس حتی هبده اصحابی کن نجون اهتدیتم سلک انتس چلنو گپی کنتا هدایت کی جس این زرده جبکی ناکی نظراتین هدایت نتنا فقط دکنت حجت این کی گمراهی نتیجه چوف آیل اینا و نتیجه گمراهی آیل غیر از دزوات معصومین کن بیان سو من ده لحظا باقی جوانان کنس گاه دیزا دیس بیرارگیو من استدلال بد ما مراجع کنس دوزرد ایزرد خب خوی استراوان واقعا نتستفهیم بارگوز گم محدوده سب پویز بیرون نتا وجد این آیا هر چیزی که مثلا فونس
بیان بتم تو گانگما متا استناد لنگن چس ایدم لحد بیون سب نتس نزن انداکتر است. حالا صدر محترم استیجا قد سپیراو زرد جسماریک نام دکنا سانسی یعنی کنه متا اندازه بر وشاسیوب چوسی من حقیقی رنتخص کنه نسبت لکاش نتیجه غیرت کنه دیا همیت بو که دیرین بازار آن یا مثلا باحث تنیتن و دیا همیت کو یم جلج مقام معظم رهبریست چی بهتر بیان بس دیگه مزد اولیه گاهی اصلا ناراضی مت کنتس ده افراد کنه کنتس تکلن ده افراد کنتس مورد حمله قرار تنندو بتن که یک ذره اگر کنتا احساس شد نظر کنشی نظر کنه چیک مت پنه دو فلان در خستان درد نمیدونم قسمی ولا انقاب انتقد من اصلا راضی مت زره کسل یواده او یا دفسه گندیا آقای صدر استفاس بریتا منا کنه واوینا و مصیبت لیکن سب ارتقای کچھ سال پہلے واقعا مشنترین آیات نا احادیث نا حضرت زهرا دشمنی بین اسپرد نندکا بقول معروف فلن عالم او یعید ذرا المهد من ودی عنوان کم واقعا ناتان دیانا خطبا کن چیه چوب چه دادر چیه ساہیم بیس دیانی کن ناتس اندازه بسم دیانی کن اندازه بس واقعا سان سید رنتخط کن ناتشی تی ارزش دوب یا خود ساخته چیزات ناتشی تی ارزش دوب جو ناتس منا نظر عجب سے ناتس استناوار وزده وگرنا دیوزدنا علو بینچک دیوزدنا حد سے زیادہ اگر جن مکرن افراط منزل کی اگر تطور شدر جسنا رکنا نتانگا جکتبنا واقعا مشکل چجز این نتان جکتبنا حتی خود ینتن فطباق لا چیزات خچک منع باین جسمی واقعا يندز بس نجو پلان بس نجو زرکن رو زربتی لہذا دی چیزات پرنن لمحه فکریه این دی ایام پرنن انو بہترین فرصت جانتا اور سے دینی طرف لا چھوسی بہت سی چیزیں دفن دوری شیطے نمکی جوان نمکی بس ہوا مصب جہالت قدون شیطنا آگاہ باکستے ہاں خب تمام انرژی پونا سرمایه پوان ما فقط چیز تکجید طرف لا نتس توجه داد و اگر نمنا دیانا این اگر نتس ٹھیک بس دوری کا تعامل کا تو موازر تستارکنا دیانا اغراق پونا دیانا بزرگ نمائی بچس پو دیانا غولو بچس پو سبب چچت این نتیجه یعنی جان مجرد بی نتیجه چیود کنید بگذر جسم اتنا نتیجه گمراهی دو نتیجه تعصب دو نتیجه زلالت اندر دیانا نتیجه اساس تو سنرا که 40 سنه دیانا مثلا خانپی بین هر دیانا مکوی والله انین ذهنیت ناس کرتانی خب شد انتحافو نتیجه نمتست حد اثر تربس ده دیا لیکن دیا شادینا دیا نیونی حومیت کنه نو کاش واقعا نتست چوسی گنم لحمات کن دیا توصله داری دیا سنگتانه که اولیه اتیات کنه نسبت لدست توصلنا واقعا این عادست احتمال جدی بسیاری انشاءالله که سر دی طرف لا توجه تامد و فکر بودی نتست کا چیزات من کا نتوجه یعنی هدایت من کامنو وقتی چیشت فراف شده پرسنالک نام او یا وینا او ده زواد کن گاتو جون گوشست این وانیلاتان باقی آن چیزات کن گاتو حرف کتونی جهلانیت بی افراد کتونی واقعا جهل مقنقنی کنین ادن غور مقنقنی گاه القاب هن گاه نقب گاه نستاقات بنا نطلق جامع دین دیانا جوان دیانا سب قرار تمرین الدين ان شاء الله صلت لا النظر به. السلام عليكم ورحمة الله.